تو 2 قسمت قبل از سفر تفلیس و گرجستان اول با هم دیگه رفتیم پل صلح رو دیدیم و بعد هم کلیسای تسلیس. توی این ویدیو با هم دیگه میریم اول برج ساعت کج رو میبینیم و بعد هم میریم ببینیم شام گرجی چجوریه. اگر اشتباه نکنم سیتی هالشونه تا حال عدالت بهشونه. تو تفلیس خیابون‌های اصلی معمولاً زیرگذر دارن و خیابون‌های فرعی تر هم خط عابر پیاده دارن و از پل عابر خبری نیست. اگر از جای غیر از خط عابر و زیرگذر رد بشین جریمه پلیس در انتظارتونه و زیرگذرها هم بعضیشون بازارچه دارن و بعضی دیگرشون هم با نقاشی‌های دیواری تزیین شدن. رفتیم با هم کلیسای سامبا یا تسلیس رو دیدیم. چند تاریکه. الان دارم میرم برج ساعتی که برای یه تئاتری ساختن اینو و از اول انگار حالت برج قصه های شاه و پریان ساختن، چه ذره کج و معوجه، ولی خب من خودم وقتی دیدمش اولین چیزی که به ذهنم رسید اون خونه ویزلیا بود توی کتاب هری پاتر. یعنی عکسشو که دیدم اولین چیزی که به ذهنم رسید این بود. اینجا دیگه خیابوناییه که توش قشنگ فعالیت‌های شهری جریان داره. میوه میفروشن، ایستگاه اتوبوس، حالا مردم دارن میرن و میان. اینم برج ساعت معروف در برج ساعت کج که میگن بزرگترین و کوچکترین ساعت شهر هم توی همین برج. حالا دارم پیداش کنم ببینم. یه سری هم کاشی‌های مختلف روش داره. سر ساعت 12 از اون دره انگار یه دونه پری در میاد و زنگو به صدا در میاره. این بزرگترین ساعته، این هم انگار کوچکترین ساعتشه.
با هم دیگه این برج ساعت کج دیدیم. این یک کلیسای همون کنار همونجا برای کلیسای کوچیکه دیگه. این کلیسای کوچیکه دیگه این مسجدهای ما همونجا هست، ولی بعضیشون تاریخی هم میذاره. واینیزم اینا شراب فروشی هم. پر شراب. خب گرجستان من بگم متاسفانه یا خوشبختانه، چون من اهل مشروب اینا نیستم نمیخورم، ولی خیلی معروفه به شراب انگور و حالا تو این قسمت هایی که تاریخیه خیلی شراب فروشی هست. این هم تایلای یادگاریه. بعد از دیدن برج ساعت هم رفتم کمی در هتل استراحت کردم و برای شب هم تور شام گرجی نوشته بودم که خب غذاهای سنتی گرجی رو سرو کردن و همراه با رقص‌های سنتی گرجستان، که حالا این اولین غذایی که به صورت دسر روی میز قرار داشت اسمش بادیرجانی بود که همون بادمجون خودمون بود. داخلش گردوی آسیاب شده قرار داشت و روش هم که خب انار گذاشته بودن. مامان میدونم که الان بعدا همین غذا رو بهم میدی و میگی که همین غذا رو تو رستوران بهت میدن 500,000 تومان. در کل غذاهای گرجی، غذاهای سنتی گرجی یه مقدار شباهت داشت به غذاهای ایرانی و خوشمزه هم بود، ولی خب یه مقدار شورتر از ذائقه ما بود.